آیا تا به حال احساس کردین که توی رابطه‌هاتون در تلاش برای اثبات خودتون گاهی از دیگران فاصله میگیرید؟ ممکنه فکر کنید همیشه باید در کانون توجه باشین، حتی اگر در اعماق وجودتون احساس ناامنی کنید. در این قسمت از هیولا کوچولوهای درونم میخوایم به یکی از پیچیده‌ترین و شایع‌ترین سایه‌های درون که یونگ معرفی کرده بپردازیم. اگه شما هم علاقه دارید که به قسمت‌های تاریک وجود خودتون یا اطرافیانتون سرک بکشین و روابطتون رو بهتر بشناسین، با من همراه باشید. سلام، اینجا کانال اومن تراپیه و ما در کنار هم با فالهای خودشناسی که رویکرد روانشناسی داره هر روز یه قدم به سمت موفقیت و رشد برمی‌داریم. برای ساختن مسیر رشدت سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن. از تارot 1001 شب میپرسم چه سایه‌ای درونت هست که نمیدونی وجود داره اما داره به شدت زندگیتو کنترل میکنه. کارت اول، عشاق. تو یه هستی درونی تو وجودت داری که یه عشق واقعی به وجودت میبخشه و هرچی هستی رو همون جوری دوست داره. تو کارت دوم، تو همیشه در تلاشی خودتو به دیگران ثابت کنی و با رفتن در چارچوب‌ها و اون تعاریفی که اجتماع ازت داره تایید دیگران رو کسب کنی. در نهایت تو کارت سوم باعث مرگ هسته خلاق درونت شدی، مثل اون زنی که توی تابوت خوابیده و اون مردی که مثل جسم بیروح شده چون روحش اون زن بود و از دنیا رفت، بالا سرش نشسته و نگاش میکنه. کارت روی دک میگه که شما انگار در بین تنه های قطور درختان گیر کردین، نور خروج رو میبینین ولی پاهاتون حرکت نمیکنه. همه اینا یعنی این که یکی از هیولا کوچولوهای درونت سایه خودبزرگبینیه. سایه خودبزرگبینی جاییه که ما همیشه در تلاشیم خودمون رو بهتر از چیزی که هستیم نشون بدیم. همیشه در تلاش برای اثبات قدرت و مهارت‌های خودمون هستیم. اما در واقع این تلاش‌ها ناشی از احساس ضعف و ترس درونیه. افرادی که این سایه رو دارن ممکنه در موقعیت‌های اجتماعی یا حتی خانوادگی سعی کنن توجه ها رو به سمت خودشون بکشن. اما این ظاهر پر اغراق به این دلیل به وجود میاد که توی اعماق وجودشون همیشه احساس میکنن کافی نیستن یا از نظر خودشون مورد تایید قرار نمیگیرن. تا اینجا به نظرتون سایه خودبزرگبینی توی وجودتون هست؟ سایه خودبزرگبینی چه جوری توی زندگی ما خودشون نشون داده؟ چه نمودهایی داشته؟ و راه حل مبارزه با این سایه یا اینکه درمان این سایه چیه؟ کارت اول و دوم. این کارت ها نشون دهنده تمایل به جلب توجه از طریق نمایش موفقیت هاست. شما همیشه سعی میکنین نقاط قوت خودتون رو به دیگران نشون بدین، حتی اگه این کار باعث بشه که حقیقت خودتون مخفی بمونه. اون سواری که حتی عبور پرنده از توی مغزش رو حس نکرده، خلاقیتش خاموش شده و فقط یک ربات شده که برای غرق نشدن تو احساس ناکافی بودن فقط به جلب رضایت دیگران فکر میکنه. آیا اغلب به دنبال تایید دیگران و جلب توجه هستین؟ آیا تو موقعیت‌های اجتماعی احساس میکنین که باید از خودتون بیشتر از اون چیزی که واقعاً هستین نشون بدین؟ کارت سوم و چهارم. این کارت نشون دهنده حساسیت زیاد به نقده. زمانی که کسی به شما ایرادی میگیره خیلی شدید واکنش نشون میدین، چون این نقدها رو تهدیدی برای هویت و تصویر خودتون میدونید. مثل بچه‌ای که وقتی نور چراغ روش میفته نقاط مثبت و منفی شخصیتش دیده میشه براش حکم مرگ داره.
انقدر از نقاط ضعف خودتون میترسید؟ آیا واقعا عاشق خودتون هستین؟ آیا زمانی که کسی شما رو نقد میکنه سریع احساس ناراحتی یا حتی خشم میکنید؟ حالا که کارتا رو بررسی کردیم، میخوام چند تا سوال دیگه ازتون بپرسم تا به این فکر کنین که چطور میتونین از این سایه رها بشین و اون رو در وجود خودتون درمان کنید. چطور میتونید نیاز به تایید رو از درون خودتون شناسایی کنید و برای تقویت اعتماد به نفس خودتون از منابع درونی استفاده کنید؟ چطور میتونید یاد بگیرید که خودتون رو به صورت واقعی و بدون نیاز به نمایش‌های بیرونی به دیگران نشون بدید؟ 3 کارت آخر جواب این سوالا رو بهتون میده. سایه خود بزرگبینی ممکنه شما رو از پذیرفتن خود واقعیتون دور کنه. اما اولین قدم اینه که بپذیرید این سایه وجود داره و شما میتونید یاد بگیرید که ارزش شما از درون میاد، نه از تایید دیگران. کارت اول میگه تمرین کنید که بدون نیاز به تایید از بیرون خودتون رو بپذیرید و از قدرت درونیتون برای پیشرفت استفاده کنید. بهتون میگه مثل یک گربه چنگالاتون رو در بیارین و آماده چنگ زدن به خواسته های درونیتون باشین. هر بار که به جای نادیده گرفتن خواسته هاتون مثل یک گربه بهش چنگ میزنید، یاد میگیرید خواسته های خودتون اولویت داره، نه درخواست های اجتماع از شما. کارت دوم، سعی کنید در موقعیت‌های اجتماعی خودتون رو بدون افکار اضافی درباره نظر دیگران نشون بدید. حتی اگه شما پر از عیب و نقص باشین و وجودتون از نقص زیاد تیکه تیکه شده باشه، مثل اون کارت که می‌بینید، آیا ماهیت شما تغییر کرده؟ آیا یه آدم دیگه شدین؟ نه، شما هنوز همون آدمین، فقط با زخم و نقص. توی کارت آخر، زمانی که توی این مسیر مبارزه با سایه ها حرکت کنی تا مدت ها در جامعه مثل یک آدم عجیب و غریب و دیوانه دیده میشین، چون اولا دیگه مطابق نظر دیگران عمل نمی کنین، دوما در حال کشف خواسته های درونی خودتون هستین. پس ممکنه چیزای مختلفی رو امتحان کنید تا اون مسیر زندگی که مورد علاقتون هست رو پیدا کنید. ولی در نهایت وقتی بهش برسین شادی حقیقی رو پیدا میکنید. پس از حرفهای دیگران تو مسیر تغییرات نترسید. خب این قسمت اول از سریال هیولاهای کوچک درونم بود. اگه علاقه دارین توی قسمت بعدی با من همراه باشین تا سایه های دیگر رو بررسی کنید و برام کامنت کنید که این سایه رو دارید یا نه.